بررسی قوی‌ترین سیستم صوتی LG ON9 رقیبی برای V83 با ما همراه باشید. خب مدل دستگاه رو داریم LG ایکس بوم ON9 جدیدترین ایکس بوم LG مدل 2020. یه سری مشخصات رو اینجا میبینیم با ظاهر دستگاه. الان میریم که داخل جعبه رو ببینیم. خب دوستان، نمای کلی سیستم صوتی رو داریم. 4 تا بلندگو داره که 2 کانال است، حالا 2 تا ساب بزرگه و 2 تا توییتر هم بالا داره. این هم ورودی DVD و CD شه. پنل بالاشو داریم که کلا دکمه‌ای خاموش و روشن کردنش 2 تا USB میخوره. حالا چراغاش و FM و کم و زیاد کردن صدا و کم و زیاد کردن صدای حالا حالت کاراوکه که میکروفون و گیتار وصل میکنیم. بعد با این دکمه روشنش میکنیم. پنل دیجیتالش رو میبینیم و چراغای جلوش که روشن شده. اینم ورودی DVD شه. الان صداشو تست میکنیم.